بخش دوم نام ها. من یه پسرمو دارم به نام چنگیز کیانی که اگر بره مکه میشه چنگیز کیانی. این ترکیب خب ببینید یه بخشیش حاجیش برای فرهنگ تمدن اعراب، چنگیزش برای مغول هاست و کیانیش پارسیه. ترکیب از این دست هست. تو اون ویدئویی که از نام‌های مرده گذاشتم یکیش مثلا مثل کربلایی رستم. میبینید این ترکیب ها نشانه هایی هستن که نشون میده تو یک فرهنگ چی گذشته، چه گفتمان هایی داشته، چه تاریخی داشته که چنین ترکیبی رو ساخته. حالا توی اون استوری که کردم و پرسیدم که چرا ایرانیان نام مهاجمانشون رو روی فرزندانشون میذارن، دوستانی اشاره کردن، حالا هست توی هایلایت استوری شب نشینیا، که اشاره کردن که این به خاطر اون احساس قدرتی که بهشون دست میده. حالا میخوام در این مورد صحبت کنم که اصلا چرا ما نامهایی مثل تیمور، مثل چنگیز، مثلا داریم فامیلایی مثل هولاکویی، اسکندر یا فامیلایی مثل اسکندریان در ایران داریم و چرا اینها نام مهاجمان رو مثل اسکندر، مثل تیمور، مثل چنگیز رو روی بچه هاشون میذارن. برای این نیازه که من یه مقدمه در رابطه با انسان، چون نامگذاری مربوط به جامعه انسانیه دیگه، میخوام یه زوم اوت کنم، از دورتر نگاه کنم، بعد از اونجا بریم و این پدیده رو بررسی کنیم. وقتی از دورتر که نگاه میکنیم یا به عبارتی بالاتر که نگاه میکنیم به جامعه انسانی، یک گونه پستانداره که زیست گروهی داره، که این زیست گروهی نقطه عطفی که میخوام در موردش حرف بزنم. زیست گروهی یعنی چی؟ یعنی که یک عضو از این جامعه، این گونه پستاندار، اگر از جامعه گروهیش طرد بشه نمیتونه بقا و تولید مثلش رو تأمین کنه و از بین میره. از این رو وابسته است به زندگی گروهی، یعنی این ساید افکت نوع بودنشه، نوع بودن گروهیشه که نیازمند به گروهه. از این رو چیزی که اهمیت داره برای این بقاش و تولید مثل وابسته به گروهه، اگه نباشه از بین میره. همونطور که گذشته میدیدیم کسی رو از گروه طرد میکردن به معنای مرگ اون بود، چون نمیتونست بقای خودش رو تامین کنه. تو این زندگی، مثلا همین زندگی گروهی برای هر عضو حیاتیه. از این رو براش مهمه که بتونه در این گروه خودش رو تعریف کنه، نقشش رو تعریف کنه، جایگاهش رو تعریف کنه. حالا به این همون کانسپتی که بهش میگن هویت یابی یا هویت سازی. حالا تفاوت ریزی داره، مهم نیست، الان نمیخوام درش حرف بزنم. هویت یابیه یعنی پیدا کردن نقشش و جایگاهش در گروه. در واقع هویت یابی پاسخیه که ما به کیستی و چیستیمون میدیم. از این رو هویت یابی اون کلیدیه که اون نقطه‌ایه که به نام‌ها من میخوام اینجا ربطش بدم که نام‌ها در واقع چه کار میکنن. اما خود هویت یابی یک سازوکاری داره، سازوکار متناقض و پیچیده‌ای داره. ما هویت یابیمون به واسطه تعریفمون و متمایز کردن خودمون از دیگریه. یعنی وقتی میخوایم هویتی رو پیدا کنیم، وقتی خودمون رو تعریف میکنیم، داریم خودمون رو از یک گروهی، از یک فردی جدا میکنیم و همزمان خودمون رو به یک گروهی و افراد دیگری پیوند میدیم. یعنی من مثلا وقتی میگم من کیانم، یعنی کامران نیستم، کامبیز نیستم، کیارش نیستم. وقتی میگم کیانیم یعنی بس خانواده سعیدی، رحیمی، محمدی نیستم. وقتی مثلا میگم مثلا من شهمیرزادیم یعنی مثلا چه میدونم شیرازی نیستم، تبریزی نیستم. یا مثلا میگم من ندانم گرا هستم یعنی مذهبی نیستم، آتئیست نیستم. به همین ترتیب یعنی شما وقتی میخواید بگید کی هستید میگید کی نیستید. این سازوکار هویت یابیه، یعنی تمایز از دیگری. و این کاریه که ما مدام در حال انجامش هستیم. مثلا عموما راهی وجود نداره. ما اصلا تعریف اثباتی، حالا زبان شناسی به نام سوسور هست میگه، تا در رنگ هم همینطوریه. تو زبان اصلا به واسطه تمایز از دیگری که تعریفی، حالا ما مولاناشو داشتیم، یه عبارتی
حالا دوستان استفاده میکنن که این کانسپت رو توضیح بدن که ضد را جز به ضد نتوان شناخت. یعنی ما واسطه این ضدیت، این تمایز، این تفاوت از دیگری میتونیم بگیم کیستیم. تو رنگ ها هم اینطوری، مثلا ما نمیتونیم بگیم سبز چیه، ما میتونیم بگیم نه قهوه‌ای، نه زرد، نه آبی، نه فلان، اون وقت این سبز میشه. یعنی واسطه تمایزش از بقیه است. که در رابطه با هویت ما هم همینطوریه، ما به واسطه تمایز از دیگری هویت یابی میکنیم و همونطور که پیشتر گفتم این هویت یابی عنصر کلیدیه. ما دوچاره بشیم، ما ناچاریم، چون با هویت یابی که میتونیم خودمون رو تعریف کنیم، نقشمون رو در گروه تعریف کنیم. به واسطه این قرار گرفتن در این با این تعریف در این جایگاه و نقش میتونیم به منابع دسترسی داشته باشیم، حالا منابع غذایی، منابع تولید مثل و حالا واسه مکانیسم هست، مکانیسم هویت یابی که ضرورتش رو گفتم تعریفش چیه. چیز جالبی که هست اینه که یه توانایی عجیب ذهنی به ما داده این مکانیسم و اون در استفاده از المان‌ها برای این هویت یابیه. المان‌های نمادین، یعنی کنش‌های ما که کنش‌های متقابل نمادینی هستن، یعنی اون استفاده از نمادها برای جدا شدن از یک گروه، پیوستن به گروه دیگری. مثلا ما اینو تو خصوصا تو نوجوانه زیاد تجربه کردیم هممون، که سعی می‌کردیم با المان‌های ذهنی، با این نمادها خودمون رو متمایز کنیم. مثلا من به یاد دارم دوستانم رو، خودم رو، که مثلا با اینکه من با انتخاب ها این کار، مثلا من فقط تارکوفسکی میبینم، من نمیدونم فقط باخ گوش میدم، من مثلا با این نمادها الان رفتم تو گذشته سعی میکنم که خودم رو به گروهی منتسب کنم. اون بخش خیالی نمادین جالبی گفتم که مکانیسم ذهنی برای مکانیسم هویت یابی استفاده از نمادهاست برای تمایز و پیوند با یک گروهی. و یه نمونه‌ای که تو ذهنم بود مثل همین چیا، ما با زدن پوستر یک شخص، مثلا چه می‌دونم چه گوارا تو خونمون اون احساس پیوند رو داریم. نام هم یکی از اون المان‌های نمادینن که ما با واسطه این هویت یابی رو بارز می‌کنیم، یعنی با دادن نامی به فرزندمون یا انتخاب نامی برای خودمون. یه نمونهش مثلا من دوستی داشتم به نام محمد، که این آدم مذهبی بود و قرآن میخون، مذهبی بود و این حرفا. بعد از یه دوره نگاهش عوض شد، به این فکر کرد که اصلا حمله اعراب به ایران یه حمله استعماری بوده، حمله نجات بخش نبوده، ما تمدنی داشتیم که توسط اعراب از بین رفته. حالا اعراب میگم منظورم مهاجمین مسلمانن، نه عرب‌های عزیز ایرانمون. و اسمشو عوض کرد و اسمشو گذاشت کوروش. یعنی این با انتخاب یک نام این همین کارو کرده، یعنی دیگه اون نام اون هویتش رو نمایندگی نمیکنه، از این رو به یک نام جدید پیدا میکنه و از این امر نمادین برای این هویت یابی، برای این تمایزه و اینکه نشون بده با چه کسی هست، با چه گروهی هست، چگونه فکر میکنه، از نامش استفاده کرده. و در واقع میبینید این نام ها همون مکانیسم نمادین برای هویت یابیه. حالا اینکه ما تعجب میکنیم چرا چنگیز، دوستان جواب بدن قدرت، این پایگاه قدرت اتفاقا اون تمایل به قدرت، یعنی که همون امر نمادینه. یعنی کسی که احساس ضعف میکنه و بیهو یک شخصی رو میبینه به نام اسکندر که از توی 32 سالگی که مرد، در واقع قبل از اون تو دهه 20 سالگیش در واقع از اون ور دنیا بلند میشه، از یونان بلند میشه و میاد میره تا هند رو تحت سلطه خودش قرار میده، امپراتوری بزرگ رو شکست میده مثل امپراتوری هخامنشیان رو، و این براش منبع قدرتمنده. ما حتی نسبت به هیتلر هم خیلی از شاید شما تجربه کردید، خیلی دوستان مثلا هیتلر رو میپرستن به نوعی از روانی، چون انگار یه فرافکنی میکنن اون ضعف هاشون رو، اون عدم که در جهان عدم قطعیت هستن، نمیدونن چطوری گمگشتن. حالا من روانشناس نیستم، از این واژه استفاده نمیکنم، نمیرم توش، ولی برای اون که تجربه کردیم اینه که در واقع نوعی فرافکنی ضعف‌های خودشون، ترس‌های خودشون رو حالا با نسبت دادن به یک شخص دیگری که تونسته بیاد از غرب عالم بیاد به شرق عالم رو بگیره،
یا مثلا مثل چنگیز که به نظرشون یک انسان قدرتمند میومد. این از نظر روانیشه که حالا من زیاد وارد نمیشم چون حوزه تخصصی من نیست. اما از حوزه سیاست به این مسئله نگاه کنیم، باید دو تا چیز رو در نظر داشته باشیم. یکی این که اون درکی که ما از ملیت داریم، از اون دولت ملت داریم، یک پدیده نوینه. یعنی از 1500 میلادی به بعد این کانسپت ها رشد کردن و تا زمان قاجار ما درکی از ایران و ایرانی و این کانسپتی که ما امروز میشناسیم یک پدیده مدرنه. از این رو اون کسی که مثلا توی قومی، توی یک بخشی از ایران، توی روستای زندگی میکرده، این درکی که ما امروز داریم رو نداشته از این کانسپت ملیت و که بگیم که خب چرا اسم مهاجم رو روی بچهش میذاره، مهاجم به ایران رو. این رو در نظر داشته باشیم چون این خیلی مهمه که ما برای درک پدیده هایی که تو گذشته رخ داده بتونیم افق معنایی، به افق معنایی که اونا درکی که اونا از جهان داشتن نزدیک بشیم. مثلا به قبل از اینکه وارد چی بشم یه مثال دیگه بزنم. ببینید مثلا من به عنوان کسی که تو فرهنگ شیعی بزرگ شدم، مثلا در مرکز ایران بودم، اسم عمر یا مثلا چه میدونم ابوبکر روی فرزند خودم نمیذارم، چون از نظر من اونا کسی بودن که حمله کردن به ایران و کلی خون ریختن، کلی غارت کردن و ولی مثلا برای هموطنای سنی ما اونا تو این کانسپت و درک نیستن، چون اونها رو این آدمی که من میبینم نمیبینم. برای اونها مثلا اون خلیفه است، اون یک نماینده پیامبره، مثلا اونها اسم ابوبکر و عمر رو فرزندانشون میذارن. این افق معنایی ممکنه برعکس رو برای اونا مثلا اسامی که رو شیعیان میذارن اون معنای دیگری داشته باشه و نذارن. حالا باز من نمیدونم تو سنی‌ها چطوریه این اسامی رو میذارن یا نه، ولی اون افق معنایی رو بگم. یعنی برای من ممکنه ابوبکر و عمر مهاجم باشن ولی برای اونا خلیفه باشن. مثلا این کانسپت ها خیلی ربط داره به این که میگم اون افق معناییمون میتونیم نزدیک کنیم به افق معنایی اونا تا درک کنیم که چرا این اتفاق داره میفته. یک بس همون ملیت، گفتم این درک مدرنیه که ما از ایران و ایرانی و این جغرافیا و دولت ملت داریم. و دوم اون افق معنایی است که یکیش رو مثال زدم و دومیش که میخوام به بخش سیاسی پرداخت نکنه. یک ذهنیتی وجود داشت اون زمان که اصلا پادشاهی مبتنی بر اون بود و هنوزم هست که اینها نمایندگان خدا هستند و این یعنی یک نیروی برتری از اونها حمایت میکنه. ما نظریه پردازی داریم، مثلا خصوصا توی سنی ها، توی زمانی که سنی ها اکثریت ایران سنی بود، اونا نظریه پرداز سیاسی بودن مثل حنبلی که اینا در واقع اصلا نظریه به نام نظریه استیلا دارن. نظریه استیلا چیه؟ نظریه استیلا اینه که اگر کسی یا کسانی خصوصا کسی به قدرت برسه، یعنی قیام به سیف کنه، با شمشیر بتونه بیاد و مسلط بشه و جامعه رو اداره کنه، اون نظامش مشروعیت دارد، یعنی پذیرفته شده است. این نظریه رو هوا نمیارم، میشه از دانش زمینه‌ای که موجوده نظریه پردازی اون رو صورت بندی میکنن. از این رو این نشون میده، با نظریه استیلا به ما نشون میده که این باور و درک وجود داشته که کسی که میتواند با قدرتی بیاید و سرکوب کند و جامعه را اداره کند، او مشروعیت داره. مشروعیت داره یعنی چی؟ یعنی فرستاده خداوندیه، نیروی برتری پشت اون هست. وگرنه ولی اون آدم هایی که تون حوالی بودن و با چنین نیروهای مواجه می شدن، با چنین شخصی مواجه می شدن، می دیدن این درک رو داشتن که این نمیتونه که مثل من باشه، باید یک کسی باشه که از یک نیروی برتری حمایت شده باشه، انتخاب شده باشه، نظر کرده باشه. واسه همین اونها در واقع اسم فرستاده خداوند، کسی که نیروی پشت اوست، رو روی فرزندانشون میذاشتن. مثلا همین اسکندر کسی نبود که یک مهاجم باشه، که خونخواری باشه. او یک کسی است که نیروی برتری پشت اونه. واسه همین اونا نام اون نیروی برتره رو روی فرزندشون میذاشتن، اون کسی که فرستاده است، انتخاب شده است. از این رو وقتی ما اینو نبینیم، به نظر ما خیلی احمقانه میاد که چرا باید اسم فرزندشون رو اسکندر بذارن یا تیمور بذارن یا چنگیز بذارن. بله، فدای قلبتون.